من تنها مثل مایی توی فکرم دریاست، نه که آب توی حوضی مغز نیمه پر یه افسری که خود تازه فهمیده جنگ پس سری به پر بالا نرفته، میبینی که پایین اومد تمام عمر تو دادی و بسادی تو سر با دری باز شه که بری، نماش باشه دلی هنوز مهاجری چقدر کس و شری همسال من حساب ترقیاش نشبی توه نه کوچیکه مثل بغلیات و میخوام آزاد بگم با داد راست بگم و اسمم و واسه یه ساد بگم جواب کانونا رو بده من میده. من دوست دارم ریسک و با دید سنجیده کشته ها رو توی برد سوخته کار جا حرف و سختی پیچ و بای انتقای راحت. من دوست دارم اینا رو چون حقیقته قانون دل من شبیه قانون طبیعته که میگه دوست داری بکن هنوز داری بکن تو زنده ای برای یه زندگی تو